خب شخص پیغمبر را در خواب دیده است. کسی گفته است که این خواب دروغین است، چی میگویید؟ بله پیغمبر را در خواب دیدن دادرای عزیز این دروغ نیست، به خاطر آنکه پیامبر گرامی خودشان گفتند که کسی ما را در خواب بیند همچنان است که مرا دیده است، من همون شخص هستم. برای این دروغ نیست. ولی شما این خیال است که شیطان خودش را هم در صورت پیامبر در آورده نمیتواند، ولی در صورت شخصیت های زیبا در آورده میتواند و به شما گفته میتواند که من پیامبر هستم، یا من ابوبکر هستم، یا من عمر هستم. خودش در صورت های آدم های زیبا می در آورد. از بس که ما از شکل و شمایل پیامبر که چیزی درک نداریم، یعنی ما نمیدانیم که پیامبر چگونه ابرو داشتند. برای علم ما و شما، یعنی علم های بسیاری از شما نمیرسد. شما حدیث ها را نخواندید که در باب شمایل پیامبر، درباره صورت پیامبر در حدیث ها خبر داده است که ابرواش چگونه بود، بینیش چگونه بود، موی سرش چگونه بود، چهرش چگونه بود، خب دستای چه همه ریشی او چگونه بود، همش که در خبرها حدیث ها آمدن. ما از بس که از او که درک نداریم، وقتی از صورت زیبا را میبینیم، بعدا شیطان هم که باشد ما فریفته میشیم. برای همین بسیار در این مسئله ها ما دادرای عزیز همون هوشیار باشیم. و کسی که کدام وقتی که همین خیلی صورت های زیبا را در خواب میبینین، یا یگان دلالت تان میکند، یک دلالت، یک نصیحت تان میکند، همون نصیحت شما آورده در اهل علم گوین که چی نصیحت تان کرد. زیرا عبدالقادر جیلانی را در قصه ها میگذارد که شیطان خودش را در چنان صورت زیبا در آورد که عبدالقادر جیلانی را گفت عبدالقادر جیلانی من جبرائیل هستم. گفتم ببینید در صورت گویم که جبرائیل نبود، ولی در صورت یک نور در آمد و یک صورت زیبای خود کرد و گفت عبدالقادر گفت من جبرائیل هستم. از بس که عبدالقادر جیلانی که عالم بود و میدانست که جبرائیل فقط نزد پیامبرها می آید، گفت باز چی نصیحتش کرد؟ گفت تو میتونی عبدالقادر که تو به کمال رسیدی، تو آنقدر عبادت کردی که تو به کمال رسیدی، میتونی که من بعد دیگر از عبادت فارغ باشی. خداوند برای تو پیغام روان کرد که ما او را مورد بخشش قرار دادیم. عبدالقادر که عالم بود گفت تو خدا زده، گفت شیطانی، گفت تو بدبختی، گفت هیچ وقت. زیرا عبدالقادر میدانست که پروردگار بندگانش تا دم مرگ عبادت در گردنشان فرض کرده است. کسی را در دوام حیات دیگر این خیر نامده است. اگر این خبر می آمد و پیغمبر می آمد می گفت تو مکملی، تو پرهی، تو بی سهو و بی غلطی، دیگر عبادت نکن. پیامبر بین حتی از پاهاش ماند، پاها قوت نمی کرد، ولی در نماز جماعت کشیده خودش می آمد. برای همین عبدالقادر که عالم بود و دانا بود گفت نه، گفت تو جبرائیل نیستی. برای همین این خوابها را دادرای عزیز شما بسیار کوشش کنید یکی فریب نخورید. بسیاری از بعضی بزرگای ما که دعوای بزرگی میکنن در خوابهاشون هم همین بعضی هاش شیطان وسواس میکنن. من حتی شخصی را شنیدم از زبانش که وای گفت من گفت حضرت امیر سید علی حمدانی را در خوابم دیدم، وای گفت که روین فلان داملا را گوین که وای در گویا که حضرت امیر جان در خوابش دیده باشد که اون عالم در درون خون آوازی دارد و گویا که خداوند به حضرت امیر جان گفته باشد که به همون شخص برده رسانید که دیگر عبادت نکند که عبادت خدا قبول نمیکند. این بزرگ همون را دلیل کرده و حجت کرده من فلانی را باید روان گویم که دیگر میتواند که پایبند عبادت نشود که بزرگی خدا علاکه نتیجه او را آخرت او را خبر شد. ببینین آدم که علم نداره فهمیش ندارد تیز شیطان گمراهش میکنه. برای این وقت شما پیغمبر خواب دیدید، اولا شما خوب میشود که حالی نصیب باشد من یک روز از شکل و شمایل پیامبر برای شما خبر بدم چه بود، شما همین را در ذهنتون گیرید تا که همین صورت دیدین
و وی نصیحت های بکند که البته وی هیچ وقت برای شما توصیه به عبادتی و به اطاعتی را نمیده. برای این کوشش کنید در خواب هاتون هم فریفته نشین. یکی بسیاری آدم ها دروغ هم میگن من امشب خواب دیدم، من مثال فلان کردم، گفته دروغ هم میگن از پیش خودشان. پیامبر گفتن دروغگوترین دروغگوها آن کسی است که چیزی را در خواب ندید و میگوید که دیدم. این دروغگوترین دروغگوهاست. حتی همین خیلی شخصانی که وایمه میکنند گویا خودشان بزرگ میشمارند و به مردم همین خوابهای را حکایه میکنند که گویا ما همین خیلی بزرگا را در خواب دیدیم. پیامبر گفتن روز قیامت خداوند به سبب آنه که تو مردم فریفته کردی، مردم در دام حیله خود انداختی، خداوند 2 دانه جو در پیشت میمانده است. 2 دانه جو و میگفته است همین دانه های جو را گیره انداز. دانه جو گیره انداخته میشود؟ نمیشود. مقصد پروردگار از این چی است؟ تو را مورد عذابش قرار دهد. برای این هم شما نگوین چیزی را خواب دیدین همه حقیقت چه گویین. خب